تا حالا شده وارد فضایی بشین و احساس کنین که این فضا حس خوبی به شما میده، یا برعکس از یه فضای شیک خوشتون نیاد چون یه چیزی درونش درست نیست یا سر جای خودش نیست؟ ما معمولا فکر میکنیم معماری یعنی فقط دیوار و سقف و پنجره و متریال، ولی حقیقت اینه که معماری قبل از هر چیز درباره حس درونی ماست. اینکه یک فضا رو چطور احساس میکنیم، چطور میبینیم و چطور ریتم ذهنی ما رو تغییر میده. تو این ویدیو میخوام درباره همین صحبت کنم. حرف پنهان فضا، چیزی که ما هممون تجربه میکنیم ولی کمتر بهش فکر میکنیم. چرا بعضی از فضاها حس خوبی به ما میده؟ یه چیز مهم هست که معمولاً همون لحظه اول حسش میکنیم. دعوت کننده بودن فضا. مثلا بعضی جاها رو که میبینی حست اینه که آره میتونم اینجا بشینم، حتی اگه صندلی نباشه، یه سکو، یه لبه کوتاه یا سایه یه درخت. فضا لازم نیست لوکس باشه، فقط باید راحت نزدیک بشه و ارتباط برقرار کنه، بهت بگه اینجا مال تو هم هست. یه فضای خوب بهت فشار نمیاره که چطور رفتار کنی. میتونی تکیه بدی، رد بشی، فقط چند ثانیه بایستی و یا بشینی و نگاه کنی. هیچ کس حس نمیکنه مزاحمه. هیچ چیزی حس بیگانه بودن نداره. فضای دعوت کننده از دور بهت میگه اگر خواستی بیا، جا هست. خود فضا راه رو نشون میده و راه رسیدن بهش سخت نیست. همین سادگی که ما رو جذب میکنه، نه شکل‌های خاص یا یه معماری پیچیده، بلکه همون حس ساده که میگه بیا اینجا راحت باش. بعضی فضاها یه ویژگی خاص دارن، اینکه مکس رو وارد تجربه ما میکنن. مثلا وارد ورودی یه خونه قدیمی میشی، تو هشتی بی اختیار سرعتت کم میشه، نه به خاطر تنگی جا، چون فضا انگار میگه آرومتر، یه لحظه بایست. میری تو هشتی یه خونه قاجاری، نور کمه، صدا یهو میخوابه، سقف با تزیینات کاربندیش یکم میاد پایینتر. قبل از اینکه بری سمت حیاط، بدنت خودش میگه یه دقیقه صبر کن. بعد از اون راهروی باریک رد میشی و میرسی به حیاط و آب و سبزه و دوباره یه مکس. این مکس ها اتفاقی نیست. این همون چیزیه که خیلی از فضاهای امروز ندارن. مکس، حرکت و دوباره مکس. تفاوت رو وقتی میفهمی که ورودت به فضا ناگهانی باشه. مثلا یهو از فضای عمومی میرسی وسط پذیرایی، ولی تجربه بهتر فضا اینطوریه. یه پیش ورودی کوچیک، یه جای آویزون کردن لباس، یه آینه، یه جا کفشی، یه فضای مکس برای ایستادن، یه گوشه ساده اما فکر شده با دکوری که ما رو جذب میکنه. همین چند ثانیه مکس حس ارزش و امنیت میده. فضای اصلی همونه، ولی تجربهش زمین تا آسمون فرق میکنه. فضای خوب همه چیزو یوهو پرت نمیکنه جلوت. یه مسیر کوتاه، یه پیچ کوچیک یا حتی یه تغییر نور، همین چیزای ساده باعث میشن ذهن از بیرون جدا بشه و کم کم بره به سمت آرامش داخل. فضاهایی که مسیر و اتفاقای بین راه براشون مهمه توی ذهن میمونن، چون حواس رو بیشتر درگیر میکنن. یه نکته مهم تو معماری هم هست که خیلی وقتا یادمون میره. فضا با هر 5 تا حس تجربه میشه، نه اینکه فقط با چشم دیده بشه. گاهی یه فضا فقط به خاطر یه صدا آرومت میکنه، مثلا قدم زدن روی سنگ فرش یا کف چوبی که یه ریتم ملایم زیر قدم ها میسازه. یا گاهی لمس یه دیوار سنگی یا چوبی و زبری یا گرماش حست رو نسبت به فضا عوض میکنه. یه نور ملایم یا سایه روشن نرم هم میتونه حال و هوای فضا رو کامل تغییر بده. و همینطور بو، چیزی که اصلاً دیده نمیشه ولی یکی از قوی ترین حساس. بوی چوب تازه یا بوی کاهگل خیس بعد بارون که نصف ایران باش خاطره دارن، بوی یاسای باغچه، حتی بوی گچ خام یا بوی آجر داغ شده زیر آفتاب که گرماش تو بینی میپیچه. اینا همون چیزایی هستن که فضا رو زنده و واقعی میکنن. برعکس خیلی از فضاهای جدید که بوی پلاستیک و مواد مصنوعی میدن، مصالح طبیعی همیشه یه جور آرامش همراه خودشون دارن. انگار یه تیکه از طبیعت هنوز درونشون رو آرامش بخشن. فضای خوب اونیه که چند تا حس رو با هم درگیر میکنه، نه فقط چشمو. فضای حس خوب داره که با احترام با ما رفتار کنه، ما رو تحت فشار نمیذاره و نمیخواد خودش رو به رخ ما بکشه. نورش فکر شده است، مواد و مصالحش سر جای خودش هستن و اندازه هاش با بدن ما آشتی داره. معماری خوب معماریه که بدون نمایش و بدون ادعا اجازه میده ما خودمون باشیم. اگر یه روز وارد فضایی شدن و حس کردین حالتون بهتر شد، بدون اونجا یه معماری وجود داره که میتونه با احساسات و حواس ما ارتباط خوبی برقرار کنه.
این یکی از قسمت‌های معماری در 5 دقیقه بود. برای اطلاعات بیشتر در مورد حس فضا میتونید اپیزود اتمسفر فضا از پادکست طاقچه رو گوش کنید. به زودی معماری در 5 دقیقه رو با موضوعات بعدی ادامه میدیم.